بالاخره پشتیبانی از برنامه‌های اندرویدی به ویندوز 11 اضافه شد. سلام، من اردشیر کاویانی هستم. اینجا چهارراه کامپیوتره و بالاخره مایکروسافت پشتیبانی از برنامه‌های اندرویدی رو به صورت آزمایشی به ویندوز 11 اضافه کرد. چرا میگیم به صورت آزمایشی؟ مایکروسافت همیشه کارش اینه که اول یه محصول رو به صورت آزمایشی میده، میگه که بتا چنل ها تست بکنن، دیولپرها مشکلاتش رو در بیارن، بعد از اینکه مشکلات برطرف شد اون رو برای عموم عرضه میکنه. فعلا فقط به صورت آزمایشی و توی حالت محدودی ارائه شده، ولی ما که صبر نمی‌کنیم بقیه تست کنن، ما خودمون می‌خوایم ببینیم چجوریه و اون رو یاد بگیریم. من خیلی دوست داشتم بیشتر صبر بکنم، بیشتر ازش محتوا چیز یاد بگیرم، ولی انقدر سوال پرسید و انقدر گفتید که آقا ویدیوشو بساز، گفتم به روی چشم. خواسته شما مهمه، من ویدیوشو میسازم، ولی به همه چیزایی که تو این قضیه میگم قشنگ دقت کنید. قبل از اینکه بریم شروع بکنیم، بریم سراغ اسپانسر این قسمت. اسپانسر این ویدیو مجتمع چاپریکا. همونجوری که از اسمشون معلومه، در زمینه چاپ فعالیت میکنن و به تازگی سایت و پیج اینستاگرامشون رو هم راه اندازی کردن. یه چیز خیلی باحالی که دارن آنلاین کردن خرید جزوات اساتید و آموزشگاه است و به این صورته که اگه شما آموزشگاهی دارید یا استادی هستید که کتاب یا جزواتی رو دارین و دانش آموزانتون باید اونا رو تهیه کنن، میتونن یه لینک مخصوص با اسم خودتون رو سایتشون قرار بدن و شما اون لینک رو به بچه‌هاتون میدین و جزواتی که میخواید رو به اونا میدید تا جزوات رو براتون چاپ کنن و دانش آموزاتون بتونن جزوات رو از اونجا تهیه کنن و براشون ارسال بشه و شما این وسط دیگه حذف میشید. هیچ نیازی نیست که شما هماهنگ بشید. خیلی از اساتید با این قضیه مشکل دارن، پول گرفتن، پول دادن، جزوه بگیر، جزوه بیار، همه این موارد رو حذف کردن. شما فقط جزوات رو در اختیار اونا میذارید، اونا جزوه رو چاپ میکنن، دانش آموز سفارش میده، برای دانش آموز ارسال میشه و تمام. برای این کار کافیه با چاپریکا تماس بگیرید و درخواست لینک خرید جزواتتون رو بدین و اونا در عرض 24 ساعت لینک به شما رو به صورت رایگان و اختصاصی براتون درست میکنن و بهتون میدن و بعد کافیه فایل‌ها رو بهشون بدید تا اونا چاپشون رو انجام بدن و دانش آموزاتون بتونن خرید کتاب یا جزوهشون رو از سایت انجام بدن. حتما به وبسایتشون سر بزنید و پیج اینستاگرامشون رو هم فالو کنید و اگرم بگید که از طرف مجموعه چهارراه کامپیوتر دارید پیجشون رو دنبال میکنید، حتما بهتون تخفیف حساب میدن. بریم شروع کنیم. خب قبل از اینکه بریم شروع کنیم، چند تا نکته مهمه که من باید بهتون بگم. نکته اول، این برنامه 29 مهر 1400 تازه اومده بیرون و امروز 1 آبانه، یعنی کلا 2 روز پیش اومده و من دارم سریع این ویدیو رو میسازم به خاطر حجم بالای کسایی که از من درخواست کرده بودن. قطعا این برنامه فعلا باگ زیاد داره، تازه فقط برای آمریکا به صورت بتا عرضه شده، قطعا باگ داره و برنامه‌نویسا دارن روش کار میکنن. یه عالمه برنامه‌نویس آزاد دارن روش کار میکنن و دارن سعی میکنن اون رو بهبود بدن که حالا جلوتر واسهتون میگم چه امکاناتی حتی تونستن بهش اضافه کنن. پس حتما اگر مدت زمانی گذشته و دارید این ویدیو رو میبینید، به توضیحات سر بزنید، به خاطر اینکه من اگه هر خبری بشه توی توضیحات واسهتون اضافه میکنم، اگه ویدیو دیگری بسازم توی توضیحات میذارم و حتما این ویدیوها دنباله دار خواهد بود. این قسمت اوله، قسمت دوم ان شاءالله فردا منتشر میشه و اگر سوالی چیزی باشه دوباره قسمت‌های بعدی رو هم واسش میسازم، امکانات جدیدی که میاد اضافه میشه. پس حتما توضیحاتو یادتون نره که نگاه بندازید. مورد دوم، من توی اینستاگرام نظرسنجی کردم و گفتم 2 حالت من میتونم ویدیوها رو بسازم. مورد اول اینه که من بیام یه ویدیو بسازم، همه چیزو توش بگم، و مورد دوم اینه که چند تا ویدیو خورد بسازم. با اختلاف مورد اول رأی آورد، ولی من به خاطر اون کسایی که گفته بودن آقا خورد بساز 2 تا کار میکنم. مورد اول این که ویدیو تایم بندی داره، پس هر تایمی که بخواید رو میتونید ببینید. از توی توضیحات و پایین ویدیو رو ببینید، تایم بندی داره، میتونید برید از اول اون تایمی که میخواید ببینید و سعی میکنم کامل بنویسم که چیه اون قضیه. و مورد بعدی این که من اصل قضیه رو تو این ویدیو میگم، امکاناتی که اضافه میشه رو همه رو جمع میکنم تو ویدیو بعدی میگم و بعد اگر امکانات جدید دیگری بیاد تو ویدیوهای بعدی خلاصه میگم. پس اصل قضیه که باید اجرا کنید رو امروز تو این ویدیو همشو بهتون میگم. امیدوارم که به دردتون بخوره. فکر کنم اصل مطلب رو گفتم. بریم تو برنامه و شروع بکنیم.
اولین موردی که احتمالاً هیچ جای دیگه در موردش صحبت نمیشه ولی من اینجا میخوام بگم اینه که اصلا چرا باید ویندوز از برنامه‌های اندروید پشتیبانی بکنه و چرا باید گوشیمون رو بخوایم برنامه‌هاشو اینجا رو کامپیوترمون اجرا کنیم. قطعاً شما هم به این نیاز خوردید که یه سری از برنامه‌ها روی گوشی اجرا میشه و ما می‌خوایم اگه رو کامپیوتر داشته باشیمشون با قدرت بیشتری بتونیم اونها رو اجرا کنیم. خب قبلا نرم افزارهای امولیتور بود، من معرفی کرده بودم، LD پلیر واسش ویدیو ساخته بودم، یا یه عالمه دیگه هم بودن، به اضافه اینکه میشد اندروید رو به صورت مجازی آورد بالا. ولی این چیزی که مایکروسافت این بار اومده اضافه کرده همه اون مشکلات رو میذاره کنار، علنا اونا رو داره خاک میکنه میریزتشون دور. چرا؟ به خاطر اینکه بهترین پرفورمنس رو خود مایکروسافت میتونه بگیره و به شما بده. پس این خیلی مهمه. مورد دوم که به نظرم خیلی روی این قضیه مایکروسافت مانور خواهد داد در آینده اینه که شما اگه میرفتید مک میخریدید از یه نسخه از فکر کنم یکی دو نسخه قبل میتونستید برنامه‌های iOS رو هم روش اجرا کنید و مک به جای اینکه بیاد خودش رو بزرگ کنه اومد گفت آقا من مثلا 2 بیلیون برنامه iOS رو هم از این بعد میتونم اجرا بکنم. خب مایکروسافت همینجوریش یه عالمه برنامه داشت ولی استور مایکروسافت ضعیف بود تو این قضیه. مایکروسافت با این هنری که به خرج داد اومد سعی کرد که این مشکل رو حل بکنه. این چرا رفت؟ سعی کرد این مشکل رو حل بکنه و بتونه یه عالمه برنامه اندرویدی رو هم بیاره روی ویندوز و بگه آقا از این بعد برنامه اندروید رو ویندوز هم اجرا میشه. پس مشکل رو اینجوری داره حلش میکنه، داره میره به جنگ اون دوتا سیستم عامل قوی که اون طرف هستن. حالا واسه اینکه مایکروسافت این کار رو اضافه بتونه بکنه باید از یک پلی استوری استفاده بکنه. نمیدونم چرا نرفته سراغ گوگل پلی استور که این همه برنامه توشه و تعداد برنامه‌های گوگل پلی استور خیلی بیشتر از بقیه گزینه هاست و مایکروسافت رفته به سراغ آمازون پلی استور یا آمازون اپ استور. آمازون اپ استور شاید تعداد برنامه‌هاشو بتونیم بگیم 1/4 گوگل پلی استور باشه، عدد دقیقشو نمیدونم، اگه کسی میدونه توی توضیحات بنویسه، توی کامنت ها بنویسه، ولی خیلی تعدادش کمتره. حالا برنامه‌هایی هم که برای ویندوز اومده فعلا خیلی کمتره. یه جا خوندم گفته بود کلا 50 تا برنامه فعلا اومده توی حالت بتا و توی این چند ماهی که قراره برنامه‌های دیگه تست بشن قراره این تعداد اضافه بشه. پس چرا رفته به سراغ اون؟ به نظر من فقط یه دلیل داره، جنگ و دشمنی که مایکروسافت با گوگل داره، نخواسته مستقیم بره با گوگل کار کنه، رفته از یک شریک تجاری دیگری به اسم آمازون بهره گرفته. حالا چرا؟ واقعا دلیل اصلی رو نمیدونم، من نظرمو فقط گفتم. شما هم اگه نظری دارید حتما توی کامنت ها بهم بگید. و مورد آخر این که چجوری اصلا برنامه‌های اندرویدی قراره روی ویندوز اجرا بشن. مایکروسافت قبلا اومد توی ویندوز 10 یه قابلیتی رو اضافه کرد از 7-8 نسخه قبلش به اسم WSL Windows Subsystem for Linux و توی اون اومد کاری کرد که برنامه‌های لینوکسی رو بتونید اجرا کنید. اول اومد خود هسته لینوکس رو گذاشت، گفت میتونی لینوکس رو اجرا کنی. بعد اومد WSL 2 رو داد، یه پیشرفت خفن، و گفت اصلا لینوکسش رو نمیخواد نصب کنی، بیا برنامه لینوکسی رو نصب کن، هسته رو داشته باش برنامه رو نصب کن. و بسیار پیشرفت بزرگی بود. خیلی از لینوکس کارا لذت بردن و گفتن میایم به عنوان سیستمی که واسط باشه از مایکروسافت استفاده میکنیم به جای اینکه بریم سراغ اپل. و این خیلی رشد خوبی بود. همه اینا به واسطه هایپر وی مایکروسافت بود و هایپر وی بود که این قدرت رو به مایکروسافت میداد که اینجور کاری رو انجام بده. بعد اومدش الان توی ویندوز 11 WSL که پیش‌فرض گذاشت توی 11 نصب شده آماده، ولی اومد WSA رو هم اضافه کرد، Windows Subsystem for Android، چیزی که قراره بریم سراغش و نصبش بکنیم. این WSA هم حواستون باشه فعلا نسخه اولیه است، هنوز که نسخه بتاه، ولی نسخه اولیه‌اش هم که بیاد همچنان یه عالمه گیر و مشکل خواهد داشت. صبر کنید تا مثل WSL بره به 2 برسه، نسخه 2 که اومد بیرون، اون وقت ببینم کی حرف واسه زدن داره. بسیار قوی‌تر قراره بهمون خدمات بده و بتونیم ازش استفاده کنیم. این کل توضیحات اولیه‌ای بود که میخواستم بگم و حالا بریم شروع کنیم که اصلا چجوری باید نصبش بکنیم و چیکار باید انجام بدیم. احتمالاً براتون سوالهای زیادی پیش میاد، توی کامنت ها بنویسید، یه ویدیو میسازم جواب همه سوالاتتون رو میدم، پرتکرارتریناشو جوابشو بهتون میدم. بریم شروع کنیم. اولین چیزی که میریم سراغش پیش نیازهای نرم افزاری و سخت افزاریه.
مایکروسافت توی بلاگ خودش یه پست گذاشته و توضیح داده که دقیقاً چه پیش نیاز نرم افزاری و سخت افزاری داریم. بریم تو کامنت بهتون نشونش بدم. خب همونجوری که می‌بینید این بلاگ مایکروسافته و در رابطه با اجرای برنامه اندروید روی ویندوز 11 به صورت پریویو صحبت کرده. یه نکته رو من اینجا بگم، آیا این کارو میشه رو ویندوز 10 انجام داد؟ به هیچ عنوان. هنوز هیچ کس نتونسته این رو ببره رو ویندوز 10 بذاره، چون کورش فقط روی ویندوز 11 کار میکنه. قبل از اینکه اینا رو بگم یه نکته بگم که خیلی از این چیزایی که الان اینجا میبینید و من میپیچونمش و بهتون یاد میدم چجوری میتونید بپیچونیمش، پس خیلی نگران نباشید. حالا بریم ببینیمشون. ببینید چیزایی که گفته لازم داریم. اولیش گفته که باید ویندوز 11 شما بیلد 22.30 به بالا باشه. این قسمتش هر چیزی میتونه باشه ولی باید حتما از این به بالاتر باشه و باید مینیمم هاردور ریکوایرمنت رو داشته باشی. این قسمت قابل پیچوندن نیست انگار هنوز، چون من روی سیستم پایینتر نصب کردم، اجرا هم شد ولی برنامه ها اجرا نمی شدن. حالا میفهمید کجا. WSA برام اجرا نمی شد، ولی باید بیلد ویندوزمون بالاتر از این باشه. بیلد ویندوزمون رو چک کنیم، میزنیم وینور 22.30.258. الان واسه من عضو بتا نیستم و اوکیه، من میتونم نصبش کنم. همتون احتمالاً بالاتر از این عدد هستید. مورد بعدی، باید قابلیت ویرچوالیزیشن توی بایوس UEFI تون فعال باشه. قبلا یاد دادم چجوری میتونید توی بایوس UEFI تون اون رو فعال کنید. کافیه فقط قابلیتی به اسم اینتل VT رو توش فعال کنید. اینجا هم خودش یه آموزش گذاشته که چجوری میتونید این کار رو انجام بدید. مورد بعدی اینه که میگه باید مایکروسافت استور شما نسخه 22.10.14.02.6.0 یا بالاتر از این باشه، وگرنه باید بری بزنی گت آپدیت بگیره تا بتونه این کارو بکنه. برای ما مهم نیست، به خاطر اینکه ما کلا نمیتونیم از استور دانلود کنیم، میخوایم روش دیگری دانلود کنیم. مورد بعدی میگه باید ریجن شما حتما US باشه، یعنی اینکه توی کنترل پنلتون اینجا توی ستینگتون ریجن رو باید حتما یونایتد استیت گذاشته باشید. چیزی غیر از یونایتد استیت فعلا نمیتونه این رو بگیره که اینم میپیچونیمش، اصلا مهم نیست. مورد بعدی گفته باید حتما عضو بتا چنل باشید تا بتونید بگیرید. بتا چنل چجوری میتونید عضو شید؟ باید بیاید توی ویندوز آپدیت، اینجا گت اینسایدر رو بزنید، اینجا بیاید خودتون رو عضو بتا چنل کنید و جوین بشید. من عضو بتا چنل هم نیستم، میتونم الان بیام روی ریلیز که ببینید من دیگه عضو ریلیز چنلم هستم. هیچ مشکلی نداره، حتی اگه عضو بتا چنلم نشید میتونید نصب کنید با روشی که من بهتون یاد میدم. و در آخر میگه باید از US آمازون اپ استور حتما یه دونه اکانت داشته باشی که بتونید توی US آمازون اپ استور لاگین بکنی. این سخت‌ترین جای قضیه است اگه بخوای از آمازون اپ استور بگیری، چون باید حتما VPN اونجا بزنی، بعد کش رو چک میکنه، یه عالمه چیزو چک میکنه، ساعت سیستم رو چک میکنه تا بفهمه. بازم مهم نیست، به خاطر اینکه ما این قضیه رو هم میپیچونیمش. ولی مورد ریکوایرمنت سخت افزاری چیه؟ اینو بهتون یه توضیح بدم. مایکروسافت توی بلاگش هیچ حرفی از این که شما باید ریکوایرمنت سخت افزاریتون متفاوت از ریکوایرمنت سخت افزاری ویندوز باشه نزده، ولی موقعی که میخوای WSA رو نصب کنی میبینی که گفته حداقل 8 گیگ رم میخواد، در حالی که ویندوز 4 گیگ رم میخواست و بعد پیشنهاد میکنه، ریکامند میکنه 16 گیگ رم نیاز دارید، ولی شما حداقل روی 8 گیگ رم حساب کنید. مورد بعدی، مایکروسافت اونجا میذاره شما روی هارد دیسک نصب بکنید. الانم میذاره رو هارد دیسک انگار نصب کنید، ولی اصلا توقع پرفورمنس نداشته باشید و قطعا به مشکل میخورید. برای اینکه بتونید خوب اجرا کنید حتما نیاز به SSD دارید. پس متاسفانه همینجا باید بگم اگه سیستم قدیمی دارید بی خیالش بشید، خیلی نمیتونید ازش پرفورمنس بگیرید. به اضافه اینکه من همه این موارد رو روی سیستم قدیمیم تست کردم، تا مرحله آخر رفتم و ویندوز ساب سیستم فور اندروید هم فقط اجرا نمیشد، یعنی همه برنامه رو نصب کردم، اوکی هم بود، ولی WSA برام اجرا نمیشه که بتونم حالا بیام برنامه نصب کنم یا هر چیزی. من روی اون سیستم تازه من 8 گیگ رممو دارم، SSD هم دارم، پس حدس میزنم که به پردازنده هم ربط باید داشته باشه و پردازنده‌تون اگه قدیمی باشه نمیتونید استفاده کنید. بازم شما حتما خودتون اگر تونستید حوصله‌شو دارید، حالشو دارید، تست کنید و توی کامنت ها بگید آقا من با فلان سیستم تونستم یا من با فلان سیستم نتونستم.
بحث بعدی که پیش میاد که خب چرا مایکروسافت انقدر بالا میگیره؟ دیگه واقعا دست مایکروسافت نیست. قراره بتونه یک پرفورمنس خوب بده. برای اینکه پرفورمنس خوب بده دیگه مجبور این کارو بکنه. جلوشو نگرفته که نصب نکنی، اجرا نمیشه چون جوابگو نیست و سیستمتون نمیکشه. اینم از این. حالا بریم با هم دیگه چکشون بکنیم. خب حالا که ریکوایرمنت ها رو دیدیم و همه چیز رو فهمیدیم، میخوایم بریم مراحل کار رو شروع کنیم. اولین و ساده ترین کار که باید انجام بدیم اینه که WSA یا Windows Subsystem for Android رو نصب بکنیم. خب این که خیلی راحته، میریم توی استور مایکروسافت میذاریم دانلود، ولی زهی خیال باطل. بریم نشونتون بدم. خب واسه اینکه Windows Subsystem for Android رو نصب کنید باید به این آدرس بیاید. آدرس توی توضیحات هست و اینجا get رو میزنید. میگه که مایکروسافت استور رو واسط باز کنم و از اونجا بگیرم. میگم باشه، بازش کن. من از قبل Windows Subsystem for Android رو دارمش، واسه همین اینجا برای من گزینه اوپن رو آورده. ولی این بالا رو دقت کنید، میگه که این اپ برای دیوایس شما نیست و فعال نمیشه. شما چون نصب نداریدش اصلا، اینجا گزینه گته و خاموشه، پس به مشکل میخورید. نمیشه همین جوری دانلودش کرد. هر کاری بکنید نمیشه مگه اینکه واقعا تو خاک آمریکا باشید و دستگاهتون براش مناسب باشه. من ریکوایرمنت سخت افزاری رو هم دارم کاملا. من همه چیز دارم. نها کنید SSD دارم، 32 گیگ رم دارم و سیستمم TPM داره. همه چی اوکیه چون پردازنده من 3400 جیه. هیچ مشکل ندارم، ولی بازم نمیتونم دانلودش بکنم. خب پس باید چی کار کنیم اگه میخوایم دانلودش بکنیم؟ برای اینکه بتونیم این کارو بکنیم یه آدرس دیگه توی توضیحات واسهتون گذاشتم و اونم این آدرسه store.rg-adguard.net. شما کافیه فقط همین آدرس اولی که گذاشتم واسهتون رو کپی کنید، بیایید اینجا پیست کنید، این رو روی گزینه اسلو قرار بدید. راستش رو بقیه نمیدونم کار میکنه یا نه و شاید برای شما کار کنه و این generate temporary link رو بزنید. این سایت چیکار میکنه؟ میره همه لینک هایی که اینجا هست و امکان داره به درد شما بخوره و وجود داره تو این صفحه رو برای شما میاره. نگاه کنید همه لینک ها رو میاره. ما می‌خواستیم این برنامه رو بگیریم و نصبش بکنیم ولی نمیتونستیم. این رفت لینکش رو ساخت برای من آورد. میام پایین دنبال لینکش میگردم. گزینه آخر Microsoft Corporate to Windows Subsystem for Android. نگاه کنید این فایلی که MSIX bundle هست، حجم 1/21 گیگ. باید این رو دانلود کنید. کافیه فقط روش بزنید این رو شروع کنه واسه شما دانلود کردن. اگه اینجور پیغامی داد حتما این رو بزنید و بگید کیپ، براتون نگهش داره. کیپ انیوی رو بزنید تا بتونه بره دانلودش کنه. من چون از قبل گرفتم کنسل میکنم، ولی شما باید این فایل رو دانلود کنید. این صفحه رو نبندید، دقت کنید. حالا باید چیکار کنیم؟ حالا میخوام این فایل دانلود شده رو نصبش بکنم. چجوری میتونیم WSA رو نصب بکنیم؟ همینجا تو هر آدرسی هستید رایت کلیک کنید، اوپن ویندوز ترمینال رو بزنید یا پاورشل رو باز بکنید، فرقی نمیکنه. اینجا باید دستوری که میگم رو بزنید. توی توضیحات هم هست دستور add-appx و آدرس رو میخوام. آدرس فایل رو هم از همینجا میتونید روش رایت کلیک کنید، کپی از پد رو بزنید. حالا من تو مسیرش هستم، مهم نبود اسمم میزدم، ولی خب کلا شما از هر جایی بزنید این روش بهتره و اینتر میکنم. ببینید میره شروع کنه برای من نصب کردن. اگر توی این مرحله نصب کردن به هر دلیلی یه ارور قرمز رنگ وسط صفحتون اومد، یه چیزی شبیه این ارور، ببینید اینجا گفته که مثلا مایکروسافت UI XMA 126 رو من لازم دارم. یادتونه گفتم اون پنجره رو نبندید، بیاید توی همون پنجره‌ای که باز بود دنبال اون چیزی که نوشته شده بگردید. نگاه کنید شبیه اینه. XMA 1226 رو میخوام. حالا ARM بیسش هست، ARM 64ش هست، X864 هست و X866 هم هست. هر کدوم که هستید. مثلا من الان X64م، باید این فایل 4.65 مگی رو دانلود بکنم که این رو باید اول دانلودش بکنم، بعد بیام از طریق همین دستور نصبش بکنم. ببینید با همین دستور میتونم نصبش بکنم. الان به من ارور چی داد؟ میگه administrative privilege. دقت کنید، میگه آقا واسه این که این کارو بکنی باید حتما ادمین باشی و همینجوری نمیتونی این کارو بکنی. من پاورشلم رو باید ران از ادمین بکنم. از اینجا که نمیتونم، از اینجا میام میزنم پاورشل، روش رایت کلیک میکنم و ران از ادمین میکنم. همون دستوری که اونجا زده بودم رو اینور میزنم و دستور باید برای من کار کنه. کپی میکنم، اینجا پیست میکنم.
پس پیغامی که اینجا میده رو درست بخونید. الان نگاه کنید قشنگ نوشته مشکل چیه. نید بگید آقا فلان مشکل رو واسه من مینویسه ها. دو تا مشکل عمده میتونه باشه. یه دونه همین ادمنستریتور پریویلیج رو نداشته باشید که باید حتما ادمین اجراش کنید. یه دونه هم این که اونجور اروری بهتون بده که اون رو هم بهتون گفتم راه حلش چیه. خب نگاه کنید نصب کرد و هیچ مشکلی هم وجود نداره. حالا ببینید WSA برای من اینجا اضافه شد. خب مرحله بعدی اینه که بریم چک بکنیم ببینیم آیا پلتفرم هایپر وی ما برای اینکه بتونه WSA رو اجرا کنه اوکی شده یا نه. شاید برای شما واقعا اوکی شده باشه، شاید هم نشده باشه و مجبور باشید یه تیکه اضافه تر بذارید. بریم با هم این رو هم بهتون نشون بدم. دقت کنیم ما باید روی پلتفرم هایپر وی این کارو بکنیم و پلتفرم هایپر وی به یه سری پیش نیازها داره. بریم اون پیش نیازها رو فعال کنیم. یک بار مجبوریم کامپیوترمون رو باش ریستارت کنیم و بیایم بالا. بریم ببینیم. برای این کار باید چیکار کنیم؟ دوباره ران رو باز میکنم، میزنم appviz.cpl. تو پنجره که باز میشه میام توی قسمت Turn Windows Feature On or Off. اینجا بیاید پایین. گزینه Virtual Machine Platform و Windows Hypervisor Platform باید تیک خورده باشه. امکان داره برای شما یکیشون خورده باشه، امکان داره جفتش خورده باشه. اگه جفتش خورده مثل من که هیچی، اگر نه باید تیک دومی رو بذارید، اوکی بکنید و یک بار سیستمتون رو ریستارت کنید تا بتونه نصب برنامه‌ها و کارهای بعدیمون رو انجام بدیم. خب حالا که ریستارت کردیم اومدیم بالا، این گزینه Windows Subsystem for Linux رو برای شما اینجا اضافه شده. من از قبل اضافه داشتمش و استارتش میکنیم. یه مدت زمانی طول میکشه بار اول تا ران بشه. برای من اجرا شد چون من تنظیمات رو عوض کردم. یه نگاه به این قسمت بندازیم. اول از همه این گزینه فایله که انگار فایلز اندرویدتونه. دسترسی بهش فعلا خیلی سخته، درگ اند دراپ روش کار نمیکنه و اینا. بعدم راهکار راحتش رو میگم تو ویدیو بعدی. این قسمت اگر شما مشکل خواندن دارید میتونید از اسکرین ریدر خود اینجا استفاده بکنید. اینا قابلیت اکسسیبیلیتیه که ویندوز خیلی بهش اهمیت میده. و گزینه بعدی اینجا رو برای شما به صورت پیش‌فرض روی از نیدده توضیح داده. میگه آقا ساب سیستم ران میشه وقتی لازم باشه و اپلیکیشن ها دیرتر اجرا میشن. ولی اگه مثلا بذارید روی کانتینیوس، ساب سیستم رانینگ میمونه همیشه و اپلیکیشن ها زودتر اجرا میشن. گزینه بعدی آپشنال دیاگنوستیک دیتا. اگه این قسمت رو روشن کنید باگا و گیرا به مایکروسافت گفته میشه تا اون بتونه سریعتر مشکل رو حل کنه. قسمت بعدی دیولپر موده که حالا بهش میرسیم. دیولپر مود برای اینه که ما بتونیم دستی برنامه خودمون رو نصب کنیم و این قسمت آی پی رو اونجا بهتون میگم. اگه بخواید همه چیزو برگردید به روز اول ریست تو دیفالت رو میزنید. اگه بخواید خاموشش هم بکنید اینجا میتونید ترن آف کنید. این کل گزینه‌های ستینگیه که اینجا هستش که حالا دونه دونه بهشون میپردازیم. خب تا اینجا که تونستیم WSA مون رو نصب کنیم و بیاریم بالا، یه نگاه هم به مشخصات اصلیش انداختیم. حالا باید چیکار کنیم؟ بر اساس گفته مایکروسافت باید بریم یه دونه آمازون اپ استور رو نصب کنیم، اکانت USA آمازون بسازیم، توش لاگین کنیم تا بتونیم این کار بکنیم. VPN آمریکا میخواد، VPN که کاملا رد پاتون رو بپوشونه تا بتونید لاگین بکنید. میدونم سخت VPN آمریکا پیدا کردنی که سرعت خوب بده و اذیتتون نکنه، به اضافه اینکه گفتم یه عالمه چیز دیگه هم از ویندوزتون میخونه. پس اصلا بیخیالش، به جای اینکه بریم آمازون اپ استوری نصب کنیم که سرجم قراره 50 تا دونه برنامه با ما بده، بریم یاد بگیریم خودمون هر فایل APK که دلمون خواست نصب بکنیم. مگه میشه؟ بله میشه. بریم بهتون یاد بدم. خب یادتونه این دیولپر مودو بهتون گفتم برای اینکه شما بتونید هر برنامه‌ای دلتون میخواد به صورت APK بگیرید و نصب بکنید، مایکروسافت این قابلیت دیولپر مود رو اضافه کرده. برای اینکه روشنش بکنید اینجا روی میزنید روشن میشه و بعد باید روی این منیج دیولپر ستینگ بزنید. بار اولی ذره طول میکشه تا این پنجره رو واسهتون باز کنه. خب حالا من این دیولپر مودم آماده است. باید چیکار کنم؟ باید یه برنامه گیر بیارم که بتونم باهاش هر برنامه APK که دلم خواست رو بتونم نصب بکنم. مایکروسافت به این قابلیت میگه ساید لودد. حواستون باشه اگه جایی خاصی سرچ کنید به اسم ساید لود باید سرچ بکنید. حالا میریم کجا؟ من اول بگم که اینو از کجا میتونید یاد بگیرید. هر توضیحاتی که در رابطه با WSA بخواید توی وبسایت خود مایکروسافت هست و این قسمت این دیولپر مود رو توضیح داده و گفته چجوری باید ساید لودتون رو انجام بدید. برای این کار کافیه به آدرس
developer.android.com بیاید توی این آدرسی که واسهتون میذارم و این فایل رو باید دانلود کنید. میاید توی این آدرس، توی توضیحات هست، اینجا استیکش برای ویندوز هست، مک هست و لینوکس هم هست. روی استیکه ویندوزش میزنید، قوانینش رو قبول میکنید و میزنید دانلود بشه واسهتون. یه فایل 11 مگیه که من دوباره از قبل گرفتم، دانلودش نمی‌کنم. بریم فایلمون رو باز کنیم. خب فایلی که دانلود کردم اینه، رایت کلیک میکنم روش، اکسترکت آل رو میزنم، میگم اکسترکت بشه. تا این اکسترکت بشه اینجا رو دقت کنید. شما باید حتما اومده باشید اینجا توی دیولپر مود این رو آن کرده باشید. این اگه آن نباشه بهتون پیغام میده آنش بکنید بره. منیج دیولپر ستینگ رو بزنید تا این پنجره واسهتون باز بشه. اینجا ستینگ های دیولپر اندروید رو میتونیم ببینیم، اینو میدیم پایین. اینجا هم ریفرش رو میزنید تا بهتون آی پی بده. دقت کنید الان آی پی که با دی بی به ای دی بی بتونید بهش وصل بشین رو به ما میده. ابزاری که دانلود کردیم ابزار ای دی بی بود. میام محتوای داخل این پلتفرم رو کپی میکنم، یه جایی که در دسترس باشه باید قرار بدید. من داخل همون درایو سی قرار میدم که راحت تر از همه جا باشه. ببینید وقتی میرم داخلش یه فایلی به اسم ADB وجود داره. از اینجا باید من این رو صدا بزنم و ازش استفاده کنم. خب حالا باید بیام این ADB رو اجرا بکنم ولی داخل کامند پرامپت. باید کامند پرامپت رو باز کنم. یه راه راحتی که دقیقاً توی همین مسیر باشید تا کامند پرامپت باز بشه اینه که بیاید این بالا بزنید CMD اینتر کنید. دقیقاً تو همین مسیر واسهتون باز میکنه، راه میونبر بدونید. حالا باید چیکار کنیم؟ باید دستور ADB فاصله connect فاصله آدرس IP 127.001.58.526 رو بزنم و اینتر کنم. خب میبینید الان گفتش که تونستم برم کانکت بشم. حالا مرحله بعد باید بریم فایل APK مون رو نصب بکنیم. ولی APK رو از کجا بیاریم؟ فایل APK رو از کجا بگیریم؟ از سایت ایرانی نه، به هیچ عنوان توصیه نمی‌کنم. بهترین جایی که میتونید بگیرید سایت APK میروره. الان میگم چرا سراغ بقیه سایت ها نرید، ولی بازم خودتون میدونید، شاید تست کنید و مشکل نداشته باشه. فرض کنیم مثلا من میخوام اینستاگرام رو بگیرم. اینستاگرام رو سرچ میکنم. ببینید نسخه های مختلف واسه من میاره. این نسخه ای که اینجاست نسخه اصلی آلفا و بتا نیست. من میام مثلا میگم این نسخه رو میخوام بگیرم، میذارم روش، میام پایین میگه آقا نسخه های مختلف رو بیارم نشونت بدم، میگم بله. نها کنید انواع مختلف نسخه ها رو واسه من میاره. دو تا چیز خیلی مهمه اینجا، قشنگ حواستون رو جمع کنید. اولیش این که سی پی یو شما آرم بیس یا x86 یا x64. بر اساس اینکه دقیقاً سی پی یوتون چیه باید انتخاب بکنید. خب اگه آرم بیس باشه، اگه x64 یا 86 باشه باید اینا رو انتخاب کنید. اگه نمیدونید کدوم کار میکنه حواستون رو جمع کنید، یکیشو دانلود کنید، بعد که تست کردید اگه کار نکرد متوجه میشید دیگه سراغ اون یکی ها نرید. مثلا من باید x86 دانلود کنم یا مثلا x86 باید دانلود کنم. من اینو میخوام بگیرم. ولی یه نکته دیگه هم حواستون باشه، اینجا اسکرین دی پی آی رو میبینید، حتما اسکرین دی پی آی باید نو دی پی آی باشه و نسخه معمولی نباید بگیری. مثلا من باید این رو دانلود کنم، روش میزنم، میام پایین، اینجا میگه 55 مگ فایله، میزنم که این دانلود بشه. خب رفت اینو دانلود کنم، ولی من از قبل دانلودش کردم دارم. حالا میذارم اینم دانلود بشه، ولی من از قبل دانلودش کردم و دارم. من همه دانلودامو داخل این پوشه APK قرار دادم اینجا. فرض کنیم میخوام این اینستاگرام رو نصب بکنم. این نسخه‌ای که اینجا هست ARM64 V8A من گرفتم و برای من کار میکنه. روش رایت کلیک میکنم، کپی از پد رو میزنم، به صفحه کامند پرامپت هم برمیگردم، دوباره دستور میزنم ADB فاصله اینستال فاصله آدرسم رو پیست میکنم. نگاه کنید داره میره نصب رو انجام بده و یه پیغام داد که ساکسس، به درستی نصب شد. حالا نگاه کنید نرم اینستاگرام برای من نصب شده و میزنم روش و اجرا میشه. خب یه نکته رو اینجا توجه کنید. من چند تا برنامه رو سعی کردم نصب کنم، برنامه‌ای که دانلود کرده بودم و سعی کردم نصب کنم. یه سریشون نصب نشد. اینجا میگفت آقا نصب شده ولی هنوز تو لیست برنامه‌های من نیومده. توی لیست برنامه‌ام بگردم نیست. نکته مهم اینه که آمازون اپ استور خودش میره نصب میکنه، به محض اینکه نمیدونم پشت صحنه چیکار میکنیم خودش میره نصبش میکنه. فعلا دنبالش نرفتم ببینم دقیقاً چرا اینجوری شد، ولی بقیه نرم افزارهای من رو هنوز همشون رو نیاورده نصب کنه. چرا؟ مثلا پابجی رو تونست نصب بکنه، ولی میذارم باز بشه
میبینید دانلود فیل داد، نتونست کار بکنه، متاسفانه هنوز کار نمیکنه، باید صبر کنیم تا این مشکلات حل بشه. ولی مثلا تیک تاک رو من نصب کردم. چرا تیک تاک هم نصب کرده، اینجا واسم اجرا میشه. ولی نکته مهم چیه؟ من اومدم برنامه‌های مختلف رو گرفتم ببینم که کدوم یکی کار میکنه واسمون. اینجا رو نگاه کنید، من اینستاگرام ARM64 رو گرفتم، X86 رو هم گرفتم. ARM64 رو تونستم نصب بکنم، این بالا این ARM64 نصب شد ولی X86 نصب نشد. پس روی کامپیوتر من که ویندوز 64 بیتی دارم ARM64 داره کار میکنه، ولی شما بر اساس مدل پردازندتون امکان داره که یه مدل دیگهش کار بکنه. یه بار تست کنید دیگه دستتون میاد، از اون به بعد فقط همون فایل رو دانلود میکنید. پس این هم از نکته پایانی. اگه شما به هر دلیلی بیش از یک بار این WSL رو نصب بکنید یا چندین بار بخواید وصل بشید بهش، امکان داره به مشکلات جدی بخورید، کار نکنه، دستورا کار نکنه و غیره. دو سه تا دستور و دو سه تا نکته رو میگم حواستون باشه. برای پاک کردن WSL یا پاک کردن برنامه‌ها در ادامه بهتون میگم که چجوری میتونید برنامه رو پاک بکنید. ولی خیلی وقتا نیاز نیست برنامه WSA تون رو پاک کنید. با لینوکس قاطی کردم. WSA تون رو پاک کنید. کافیه که فقط ببینید چند تا دیوایس وصل شدید و بعد دیوایس هاتون رو کیل کنید. دستورش اینجا واسهتون میذارم. بعد از دستور ADB میزنید ADB devices، لیست دیوایس ها رو میاره. اگه بیش از یه دونه دیوایس باشید میبینید که نمیتونه برنامه نصب کنه، دیوونه بازی در میاره. اونجا کافیه این دستور کیل رو بزنید تا بتونه کلش رو کیل کنه. بعد که میزنید دیوایسز هیچی نیست، دوباره ADB کانکت رو میزنی، وصل میشه و بدون مشکل کار میکنه. این نکته بود که من بهش برخوردم. چرا برخوردم؟ چون من اینو نصب کرده بودم، تست کرده بودم، کار کرده بودم. الان واسه شما اومدم دوباره این کار رو انجام بدم. خوردم به خنسی، یه ساعتی وقت منو گرفت تا فهمیدم که قضیه از این قراره و بتونم حلش بکنم. پس ببینید واقعا تولید محتوا اینجوری سخت و زمان بره. واسه اینه که ازتون میخوام حمایت کنید، ویدیو رو برای دوستاتون بفرستید، اگه سابسکرایب نیستید سابسکرایب کنید و غیره. امیدوارم که این کار رو انجام داده باشید. بریم بهتون یاد بدم چجوری میتونید اول یه برنامه رو پاک کنید، بعدش هم به هر دلیلی بخواید کل WSA یا آمازون اپ استور رو پاک بکنید. بریم ببینیم. میتونید بیاید روی منوی استارت. اینجا میبینید که روی برنامه اگه رایت کلیک کنید خودش گزینه آن اینستال رو داره. یکی از راه‌ها و بهترین راه اینه که از همینجا برنامه رو آن اینستال کنید. آن اینستال رو میزنم، میگه که میخوای آن اینستال شه یا نه، میزنم و برنامه واسم اینستال میشه. همینجور که دید. روش دیگه چیه؟ ببینید برنامه‌ها دقیقاً عین برنامه‌های ویندوزی نصب میشن. کافیه وارد appwiz.cpl بشیم یا هر طریقی که بعدید اینجا بیاید. لیست برنامه‌ها اینجا واسهتون اومده. نگاه کنید مثلا PUBG موبایل اینجا واسه من نصبه. کافیه از اینجا آن اینستال رو بزنم تا بتونم پاکش کنم. پس به همین راحتی میتونید برنامه‌ای که نصب کردید رو پاک بکنید. خب حالا اگه شما به هر دلیلی بخواید WSA تون رو حذف بکنید، درست کار نمیکنه یا هر مشکل دیگری، چجوری میتونید پاک کنید؟ کافیه وارد ستینگ بشید. توی قسمت Apps and Features دو تا راه دارید. اگه آمازون اپ استور رو نصب کردید از قبل، اینجا آمازون اپ استور رو انتخاب میکنید، آن اینستال رو میزنید، میگید که میخواید آن اینستال بشه. یه پیغام بهتون میده همه برنامه‌ها و WSA رو میخواد براتون پاک بکنه. اگر آمازون اپ استور رو ندارید کافیه بیاید پایین اینجا WSA رو دارید، ویندوز ساب سیستم فور اندروید رو دارید. نگاه کنید 2.5 گیگ حجمش شده. میذارم روش و میگم میخوام آن اینستال بشه. یه گزینه ادوانس هم داشت. ادوانسش هم ببینیم. اگه ادوانس آپشن رو بزنید اینجا یه سری توضیحات دیگه واسهتون میاره، میتونید ریپیر بکنید یا هر چیزی. میگم نه میخوام آن اینستال بشه، از همینجا هم گزینه‌شو داره میزنم و آن اینستال. تو این روش دیگه پیغام خاصی به شما نمیده، رفت پاک کرد و همه برنامه اندرویدیایی هم که من نصب کرده بودم رو هم همراهش پاک کرد. اگه اینجا ببینید دیگه برنامه اندرویدی من وجود نداره. خب اینم از این. دیدید که تونستیم بالاخره نصب بکنیم برنامه رو. هر برنامه APK که دلمون بخواد میتونیم نصب کنیم و غیره. چند تا نکته میمونه. آقا کدوم برنامه ها کار میکنه، کدوم ها کار نمیکنه. یه لیسته که در حال تکمیل شدنه. دیگه واقعا تو این ویدیو من نمیکشم، شما هم نمیکشید. تو ویدیو بعدی اون لیست رو واسهتون میذارم، بهتون میگم از کجا بتونید چکش کنید. چند تا ترفند دیگه. همیشه باید برنامه رو اینجوری بیایم ADB اینستال بزنیم. راه راحت‌تری وجود نداره. چرا؟ راه راحت‌تر هم وجود داره.
آیا میشه از استورهای دیگه دانلود کنیم؟ بله میشه، اونا رو هم بعداً ویدیوشو میسازم. نکته مهم اینه که فعلا این کارو یاد بگیرید، اینو بیارید بالا، بعدا اون چیزای دیگه بهش اضافه میشه. و نکته خیلی خیلی مهمه دیگه، همین الان من اگه برنامه رو اجرا کنم شاید گیر بکنه، به مشکل بخورم و غیره، سیستم رو ریستارت میکنم میام بالا، احتمالاً مشکل حل میشه. برای شما هم امکان داره که برنامه ران نشه، درست اجرا نشه یا هر چیزی. توی اون لیسته که تو ویدیو بعدی میذارم چک کنید، اگه برنامه‌تون اونجا درست ران میشه پس باید بدون مشکل کار کنه. برنامه هایی که گوگل پلی سرویس نیاز دارن فعلا اجرا نمیشن تا اینکه بیاد مشکلش رو یا مایکروسافت حل کنه یا ترد پارتی اپلیکیشن نویسا یا ترد پارتی پروگرامرها بیان این قضیه رو حل بکنن که شروع کردن. توی گیت هاب داره دونه دونه برنامه‌اش نوشته میشه و مشکلات رو دارن حل میکنن و دیگه نمیخوام بیشتر از این توی این ویدیو سرتون درد بیارم و در موردش صحبت بکنیم، ولی امیدوارم که این آموزش به دردتون خورده باشه. یه بار دیگه میخوام تشکر کنم از مجتمع چاپریکا که اسپانسر این ویدیو بودن. با اسپانسرینگ این ویدیو به من کمک میکنن که من بتونم محتوای بهتری واسه شما درست بکنم. امیدوارم که این آموزش رو دوست داشته باشید و به دردتون خورده باشه. حتما راههای دیگه‌ای هم وجود داره که من در موردشون دیگه صحبت نکردم. خیلی روش‌ها رو تست کردم و سعی کردم ساده ترین روش رو بهتون بگم. اگر راه دیگری به نظرتون میاد توی کامنت ها بگید، سوالی داشتید توی کامنت ها بگید. نمیرسم قطعا جواب بدم ولی یه ویدیو میسازم و توی اون ویدیو جواب سوالاتتون رو میدم. چند وقت پیش در مورد ویندوز 11 این کارو کردم، سوالاتی که در مورد ویندوز 11 داشتید رو پرسیدید و جوابش رو دادم. لینکش همینجا واسهتون میذارم. همین، مرسی. من اردشیر کاوینی هستم، اینجا چهارراه کامپیوتر. فعلا خدا نگهدار.